برنامه را با چند خبر کوتاه پی می‌گیریم. دبیرخانه عتبات عالیات عراق اعلام کرد که عملیات پوشش ظریح و بازسازی بخش‌های مختلف حرم ابراهیم ابن مالک اشتر آغاز شده است. این عملیات شامل سفیدکاری، گچکاری و نصب تاق‌های آهنی برای ایوان هاست. همچنین سازمان اوقاف شیعه چندین پروژه دیگر در اماکن متبرکه عراق اجرا می کند. تیم مهندسی مشرف بر بازسازی مزار رشید الهجری در استان بابل از ادامه عملیات آینه‌کاری و ساخت نقوش خبر داد. این پروژه با همکاری سازمان اوقاف شیعیان عراق انجام می شود و از کاشی‌های زیبای کربلایی استفاده شده است. منارهای گنبد 26 متر ارتفاع و 3 متر قطر دارند. فعالان شیعه در مسجد امام علی علیه السلام در برزیل بیش از 30 سبد غذایی، پوشاک و کفش را میان خانواده‌های نیازمند توزیع کردند. این اقدام در چارچوب فعالیت‌های خیریه مسجد با هدف تقویت همبستگی اجتماعی و کمک به خانواده‌های آسیب دیده از شرایط دشوار اقتصادی انجام شد. ریاست تربیت بدنی افغانستان اعلام کرد که خلیل علی همسر محمد علی کلی به کابل می آید. هدف از این سفر ساخت استادیوم ورزشی پیروزی و تأسیس انجمن ورزشی به نام محمد علی کلی و خلیل علی در کابل است. این دومین سفر وی به افغانستان برای این پروژه است. یک روزنامه آلمانی فاش کرد که آلمان در سال 2024 787 پناهجوی سوری را به کشورهای دیگر اخراج خواهد کرد. این اخراج‌ها فقط به سوریه محدود نیست و شامل شهروندان کشورهای دیگر نیز می‌شود. آلمان بر اساس معاهده دوبلین اخراج پناهجویان به کشورهای دیگر اتحادیه اروپا را مجاز می‌داند. رسانه‌ها گزارش می‌دهند که معلمان در مدارس بریتانیا با فرهنگ آزار و اذیت مواجه هستند. طبق گزارش اسکای نیوز، 320 معلم مدعی شدند که مورد آزار قرار گرفتند. برخی از معلمان با قراردادهای عدم افشا یا حتی دریافت رشوه از صحبت در این باره منع شدند و 1.73 میلیون پوند برای این سکوت پرداخت شده است. پزشکان و کارمندان بهداشتی در حرات افغانستان به دلیل پرداخت نشدن حقوق 4 ماهه خود اعتصاب کردند. اعتصاب کنندگان از بی‌توجهی مسئولان طالبان و مؤسسات پرداخت حقوق شکایت دارند. حدود 3000 پزشک از 116 مرکز بهداشتی در این اعتصاب شرکت کردند که از سه شنبه آغاز شده است. درگیری‌های اخیر در ایالت الجزیره سودان به کشته شدن بیش از 70 نفر منجر شده است. وزارت بهداشت سودان از زخمی شدن 17 نفر دیگر از جمله 8 کودک خبر داده است. حمله هوایی ارتش سودان به یک مسجد باعث مرگ 31 نفر شده و وضعیت زندگی مردم وخیم‌تر شده است. پژوهش جدیدی نشان می‌دهد که از دست دادن حس بویایی با تغییرات در الگوی تنفس مرتبط است. این تغییرات ممکن است منجر به مشکلات روانی مانند افسردگی یا انزوای اجتماعی شود. آنوسمی یعنی نداشتن حس بویایی ممکن است از بدو تولد باشد یا بر اثر بیماری مانند کووید ایجاد شود. ضربان قلب تعداد تپش‌های قلب در هر دقیقه است که به طور طبیعی بین 60 تا 100 می باشد. این میزان می تواند بر اساس سن و شرایط فیزیکی افراد متفاوت باشد. عوامل مختلفی مانند بیماری، تب، داروها،
کم آبی و اختلالات روانپزشکی نیز می‌تواند تغییرات ناگهانی در ضربان قلب ایجاد کنند.